بنده ناصر یعقوبی هستم. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم و خوشحالم که توی این مراسم هستم و این روز عزیز رو که روز ملی قنات هست با همکارای عزیزمون دور هم جمع شدیم و در واقع این روز رو جشن میگیریم. شما به عنوان یکی از اساتید بنام با چه چالش‌هایی توی آموزش مواجه هست؟ واقعیتش مهمترین چالشی که الان در زمینه حالا شغل من که حالا بحث قنادی و خامه و آموزش هستش، بحث در واقع اون چجوری بگم ساختاربندی و اون اصول کار حرفه‌ای این همکارای ما تو بحث خونگی هستش که خیلی این وجود نداره و اگر بشه که یک مقداری اون ساختار رعایت بشه که احساس می‌کنم که روز به روز داره بهتر میشه و پیشرفت میکنه، قطعا اوضاع خیلی بهتر میشه. شما پیشنهادی برای رونق کسب و کارهای خانگی دارین؟ قطعا که اتحادیه داره خیلی زحمت میکشه. جا داره که تشکر کنم از حاج آقای بهره‌مند و بقیه همکارا که روز به روز دارن برای بهبود کیفیت این در واقع مجموعه اتحادیه و حتی خود قنادی ها و کسب و کارهای خونگی و حتی دارن تلاش میکنن. پیشنهادم به نظر من اینه که بتونن که البته از نظر خود شخص بنده هستش کمک بکنن که این بچه‌هایی که در واقع تو کار خونگی هستن اون کوچیک‌ترها ضعیف‌ترها هم دیده بشن و این عزیزان هم بتونن که خودشون رو یه جورایی نشون بدن.